سلام رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. گفتم که یه ویدیو بگیرم و بابت یه چیزی باهاتون صحبت بکنم که مطمئنم چیزی که قراره بگم و خیلیاتون رو شاید از یه سری چیزهای خیلی بد نجات بده و از اون اتفاق جلوگیری بکنه. موضوع چیه؟ آقا یه چند وقتی پیش از ما به طور ناگهانی شکایت شده. حالا شکایت بابت چیه؟ کلاهبرداری و پولشویی و از این چیزهایی که اصلا رفتم سراغش و نه اونقدرایی که باید میدونم راجبش. فقط یه سری چیزا مثلا شنیدم، توی فیلم‌ها دیدم که وجود داره. فکر کنید آقا یه شکایتی از من شده بابت این موضوع. حالا موضوع چی بوده؟ چند وقت قبل از این که این اتفاق بیفته و شکایت از من بشه، من یه حساب بلو بانکی ساخته بودم. خب شنیده بودم راجبش، گفته بودن که مثلا بلو بانک خوبه و نمیدونم کاربری خوبی داره و حفاظت امنیتش بالاه و از این دسته حرفا نمیدونم وام میده و از این چیزا دیگه که تبلیغاتش هم همه جا میتونید ببینید. من تصمیم گرفتیم که آقا این بلو بانک رو نصب کنیم. داخل مارکت دانلودش کردیم و روی گوشی نصب کردیم. گذشت از این نصبمون یه مدت شد، وارد برنامه شدم، ثبت نام کردم، کارتشو برام آوردن. تا اینجا همه چی اوکی بود، مشکلی نبودش. بگم که آقا بد بود و نه، تا اینجا خوب بود. موضوع از اینجا به بعدشه که اتفاقات بدی میفته، اتفاقات ناجوری میفته که اصلا خودم هم توش موندم که چطوری این اتفاق افتاده. و فقط صرفا دارم واسه این توضیح میدم که شاید خیلیاتون واسهتون اتفاق خدایی نکرده بیفته و ندونین چطوری این اتفاق افتاده و از چه راهی این اتفاق افتاده. صرفا جهت آگاهی اومدم که تعریف بکنم و این فرصت رو شمردم که تو راه رفتن به مغازه باهاتون دو کلمه صحبت بکنم. و حتی اگه میبینید صدام نفسم میگیره، نفس میزنم، عذرخواهی میکنم چون تو راه و خونه فرصت خوبی واسه صحبت کردن نبودش. شما داداشی آبیای گلم باشید که من ساعت 8 و اینا من گوشیمو میذارم خونه. من خونم سوار، فکر کنید ساعت مثلا 7 یا 8 شب این حدود، دقیقاً یادم نیست. من گوشیمو میذارم خونه داخل شارژ و قبل از این مورد من میبینم که حساب بلو بانکم رمزش یادم رفته بوده و رفتم رمزمو عوض کردم. نمیتونم واردش بشم چون تایم زیادی گذشته بود از اون موقعی که ثبت نام کرده بودم و میدیدم که یادم رفته. آقا من اگه یک روز این اثر انگشت کار نکنه نمیتونم وارد اصلا حسابم بشم. رفتم رمزشو عوض کردم، وارد شدم و رمزو داخل نوت گوشیم ذخیره کردم. گفتم که بذار اینجا بمونه، اگه یک بار یادم رفت برم از اونجا برش دارم. گوشیو گذاشتم زیر شارژ رو رفتم خونه دوممون. اونجا نشستم و خانوادگی نشستیم داشتیم فیلم نگاه می‌کردیم. این فیلم موجوده تو دوربینه که من دارم با خانواده فیلم نگاه می‌کنم و هیچ گوشی داخل دست بنده نیست. از این گذشته ساعت 11 شب اینا بود دیگه که خب من از اون خونه دومی اومدم دیگه به سمت خونه خودم، دیگه جایی که خودم تنها زندگی می‌کنم اومدم اونجا که هم گوشیمو بردارم هم دیگه برم استراحت بکنم چون فرداش باید میرفتم سر کار و مهم بود که برم سر کار و اینا. شما عشق داداش باشید. اومدم خونه و گوشیو برداشتم که قبل از اینکه بازش بکنم یادم اومد که آقا این بلو بانک به ما وام میده. گفتم خب دیگه این که داره وام رو میده حداقل بریم ببینیم به ما هم تعلق میگیره یا نه، ببینم چطوری است. آقا رفتم با کردم گوشیو، رفتم تو بلو بانک. آقا هر کاری کردم میزد رمز اشتباه. مشکل چیه؟ چه اتفاقی افتاده که این ورود نمیکنه؟ مشکل از کجاه؟ حالا من بلو بانک من با اثر انگشت باز میشد. یهو دیدم مثلا با اثر انگشتی بالا نمیاد، من بخوام وارد کنم که بره داخل بلو بانک. گفتم خدایا چرا اینجوری میکنه؟ رفتم رمزم از داخل نوت برداشتم وارد کردم، میگه رمز اشتباهه. خدای من چه اتفاقی افتاده؟ یعنی با هزار زور زحمت نمیدونم اون تایم وایسا نمیدونم برو دوباره رمز رو عوض کن، با هزار بدبختی ما وارد حساب کاربری بلوم شدیم. آقا وارد شدم، رفتم همینجوری واسه خودم صفحه ها رو رد کردم. این چیه؟ نمیدونم تراکنش انجام شده، نمیدونم 3 تومن 5 تومن 2 تومن اینا دیگه از کجا اومدن؟ من اصلا همچین مبلغی تا حالا جایی به همچین شخصایی انتقال ندادم. رفتم زوم شدم نگاه کردم دقیق کردم، نه اصلا من نمیشناسم طرفا رو، اصلا نه اون طرفی که به حسابم پول زده نه اون طرفی که از حسابم پول رفته به حسابش. یعنی این دو طرفو اصلا من نمیشناختم و نمیشناسم. اینجوری بهتون بگم بچه‌ها. و آخر ویدیو من دوست دارم کامنت بذارین اگه همچین مشکلی براتون پیش اومد بگین تو کامنت ها، یا حتی اگرم نظری دارین. چون من رفتم پیش پلیس فتا بچه‌ها، میخوام ببینم که شما آدمو باهوش‌تر. من احساس میکنم بعضی آیکیوشون خیلی پایین‌تره، توهین نشه به پلیس فتا و اینجور چیزا، ولی من احساس میکنم بعضی وقتا آدم‌ها چششون رو میبندن رو خیلی چیزا که واضح میتونن ببینن ولی یه جور دیگه عمل میکنن. دوستان تو کامنت ها بنویسید که برداشت شما از این قضیه چیه و تا حالا واسه شما اتفاقی افتاده که اینجوری باشه یا نه. خب داشتم میگفتم قضیه رو که اینجوری دیدم و فلان. خب من حالا شاید با خودتون بگین که مگه واسه تراکنشات رمز نذاشته بودی؟ باید بگم خیر، من اصلا نمیدونستم که همچین قابلیتی و بلو بانک داره. یعنی 6 ماه گذشته بود که 6 ماه کمتر، 6 ماه فکر کنم 3 یا 4 ماه، حالا یا پایین بالاشو دقیق نمیدونم بچه، چون حافظم خیلی کوتاه مدت مثلا ماهی میمونه. ولی همین حدودا بود که نصب کرده بودم، این میگذشت این حدودا که من نصبش کرده بودم. نمیدونستم خب یه سری از چیزهای امکاناتی که داشته رو نمیدونستم، یعنی خریت از خودم بود. اینجوری بهتون بگم که همچین رمزی رو نذاشتم روش. خب این
اتفاق افتاد و رفتم داخل تنظیمات. یک گزینه داره داخل تنظیمات به اسم نشست‌های فعال فکر کنم بهش میگن، همچین چیزی بود. میرم داخلش آقا نگاه میکنم میبینم یک گوشی که متعلق به من نیست و هیچ یک از اعضای خانواده من ندارن. مثلا فکر می‌کردم شاید با خودم لحظه میگم اعضای خانواده نمیشه، مثلا یکی از بابایی مثلا داداشی اومده مثلا همچین تو حسابم پول جابجا کرده، اصلا میخوام شوخی بکنن یا فلان. نداشتن همچین گوشی که پوکو ایکس 3 باشه و نمیدونم فلان. به حساب گوشی خودم هانره، همچین گوشی من نداشتم قبلا و نه استفاده کردم. گوش میدید بچه‌ها اینجوری بود که آقا دیدم این گوشی اینجاست دیگه، عقل کل من نگفت آقا اون لحظه شما اسکرین شات رو بگیر و بعد اون طرفو از اکانتت بیرون بنداز. من رفتم سریعا، انقدر دیگه استرس داشتم آقا من چه میدونستم. خب وقتی شما میبینید که شوک پول میدید دیگه، وقتی میبینید همچین مبالغی جابجا شده وقتی خودتون نیستی. من اون لحظه فکر میکردم آقا این پول از کجا اومده، خطای سیستمیه. وقتی اونو دیدم گفتم این نکنه مثلا قاتلی فلانی پولی جابجا کرده با حساب ما رو بدبخت عالم بکنه. همه چیزا زوم بشه رو ما بگن آقا تقصیر اینه. من نمیدونستم حالا چه اتفاقی واسه من نیافتاده بود. اولین باری بود که من همچین چیزی میدیدم. شما رفقای گلم باشید که انداختم بیرون طرفو و همون لحظه دیگه خواب و اینا از سرم پرید. بلند شدم رفتم پیش بابا اینا، گفتم که آقا همچین چیزی اتفاق افتاده، من چیکار بکنم؟ مثلا مغزم کار نمیکنه، شما چی میگید من چیکار بکنم؟ که بابا گفت که زنگ بزن به پشتیبانی بلو بانک ازشون بخوای که ببینن چه اتفاقی افتاده، شاید مثلا خطا باشه، شاید سیستم به مشکل خورده باشه، تراکنش یکی دیگه رو واسه تو انداخته فلان، مثلا یکی از این مواردی که گفت. خلاصه رفتم زنگ زدم، با هزار بدبختی واسه شدم پشتیبانی، گزارششو دادم، گفتم آقا همچین اتفاقی افتاده، این تراکنش‌ها با من نیست، با من نبوده، من خبری نداشتم از این تراکنش‌ها، میخوام ببینم که موضوع چیه، چرا این اتفاق افتاده و من در جریان نبودم. گفتم و فلان، گفتم همچین گوشی بوده، اونا هم تاییدش کردن و گفتم بهت خبر میدیم. تا اینکه که موضوع این بود. خلاصه شما اشاره داداش باشید که فردا صبحش دوباره اینم بگم این تماسی که گرفتم شب که با پشتیبانی صحبت کردم، من یه کد پیگیری دادن، گفتن که بهتون باز تماس میگیریم و خبر میدیم موضوع چی بوده. خلاصه فردایش شد و دوباره تماسی از بلو بانک دریافت کردم که جواب دادم و گفتم و فلان، صحبت کردم، دوباره همون چیزها رو پرسید و جوابشون رو دادم و که دوباره یه کد پیگیری دادن و گفتم منتظر تماس ما بمون که بهت بگیم موضوع چیه. توی تحقیقات رو داریم تحقیق میکنیم سرش. حالا این میونه میزنه حساب منم داخل بلو بانک بسته میشه. خب من میگم خب شاید دارن تحقیق میکنن، احتمالاً میخوان حسابمو ببندن که ببینن جزئیات چی بوده، که به من اطلاع بدن موضوع چی بوده و منو در جریان بذارن، که نه زنگی زده شد نه فلانی زده شد. که گذشت بعد چند ماه یهو دیدم آقا از من شکایت شده به جرم کلاهبرداری و نمیدونم تصاحب مال، نمیدونم از طریق نامشروع، تسریع مال، نمیدونم از این حرفا نمیتونم حتی بگمش. و ما رو به این جرم خواستن دادگاه منطقه خودمون. شکایت از کجا شده؟ از بنده از تبریز آذربایجان شرقی. و من واسه کجا؟ من واسه رشت. آقا من خدایا چه شکایتی آخه، یعنی چی؟ حالا این ذهن منقضی من مغز من ننداخت آقای محترم شما برو شکایت بکن. قبل از این ماجراها این اگه به فکر من میافتاد که من میرفتم پلیس فتا و شکایت میکردم بابت این موضوع، یعنی چی پولی اومده و رفته، آقا من اصلا پول خودمو کار ندارم، فدای سرتون، هر مبلغی که توش بود فدای سر همه، خب کاری به اون ندارم. میرفتم شکایت میکردم، میگفتم آقا این پول اومده واسه خودشم رفته، یا من خبری ندارم و این موضوع این چیه، حداقل یه پیگیری میکردی. اما متاسفانه من خب تا حالا واسم اتفاق نیفتاده بود، نمیدونستم باید چه جوری برام، 23 سالمه تا حالا همچین چیزی واسه من اتفاق نیفتاده که من بدونم راه و روشش چیه، برم دنبال کارام، نمیدونم شکایت کشی. یا من شاید فقط 2 بار پام به دادگاه پاسگاه باز شده، فقط 2 بار، که اونم سر چیزهای مختلف بوده، مثلا نمیدونم خیلی سر چیزای کوچیک که اصلا ارزشش هم نداشت. درش هم فهمیدن که مقصر من نبودم، یکی دیگه بوده. اونم واسه یه بارش که واسه شهادت بود، رفتم دعوای یکی رو شهادت دادم که آقا اون طرف مقصر نبوده. اون یه بار دیگه هم که سر یه بنده خدایی بود، حالا اون کار نداره. اینجوری بود موضوع که ما رفتیم، ما رو خواستن و رفتیم اونجا، گفتن ولا غیر شما باید بری یه ضامن برداری بیاری وگرنه باید بری زندان. آقا من مگه چیکار کردم؟ آقا یکی پیدا نمیشه ما توضیح بده، من نوعی آقا چه کاری انجام دادم برام توضیح بدی پرونده‌مو، من چرا الان باید برم داخل زندان اگه نتونم کسی رو بیارم وثیقه بذاره برام؟ موضوع چیه؟ چرا بدن اگه من وثیقه نذارم برم داخل زندان؟ آقا هیچ کی به ما هیچی نگفت. تک اونا رو میتونم از الان اسم ببرم ازشون. خب شاید اینا بنده خدا ندونن من یوتیوب دارم و الان شاید هم بدونن، نمیدونم، ولی خب بردن اسم اون اشخاص فکر نکنم کار درستی باشه. ولی یکیشون خدایی دمش گرم، اون دادستانه درست اخلاق خوبی با من رفتار درستی نداشت. حالا نمیدونم شاید بنده خدا فکر می‌کردم واقعا مقصرم، نمیدونم حالا خودشون چه فکری می‌کردن. خب حقا دارن. تو شما فکر کنید که مثلا تو حساب من اومده اون پول دیگه، شما فکر کنید اون پول لعنتی که زدن به حساب من اومده، بعد از حساب من دوباره کارت به کارت شده، یعنی از حساب یکی دیگه کارت به کارت شده به من و از حساب من کارت به کارت شده به یکی دیگه، به چند نفر دیگه.
که همه مبدأایی که از حسابشون اومده به حساب من، یه شخصی به اسم، حالا اسمش هم نمیارم چون اگه متاسفانه میتونه بعد بره شکایت بکنه، وگرنه من اسمش رو اینجا میآوردم این شیاد پیدا بشه که چرا همچین غلطی انجام داده که باعث شده که ما دنبال همچین اتفاقاتی بیفتیم و آبروی من الکی واسه کار نکرده بره. خب این حالا بماند که همچین کاریو کردن، اسمش هم نمیارم. و از ما پرسیدن چی شده فلان، حالا ما در جریان نیستیم. میگم قاضی، حالا بازپرسه، قاضی که نه بازپرسه اومد پرسید آقا شما حساب بلو داری؟ گفتم بله. گفت که شخصی به اسم فلان از شما شکایت کرده به اتهام فلان بسار به دلیل اینکه شما پول از حسابشون برداشت کردی و نه تنها برداشت کردی، از سوء استفاده کردی از حساب این شخص. گفتم که من این کارو کردم. گفتن آره حساب شما اومده، همچین اتفاقی افتاده، حالا بیا درستش کن. آقا من خبر ندارم چجوری اتفاق افتاده، چی باس بگم به بازپرسه که آقا باور بکنه. گفتم که آقا من اگه بلومو میگین چند وقت پیش هک شده بود و من گزارش بانکی ثبت کردم، کد پیگیریش هم هست، همونو سرسری طرف نوشت، خلاص توضیحات همون توضیحاتی که به کوتاهی که بهتون دادم و همونو نوشت به نیابت ارسال کرد دوباره تبریز. خب حالا ما این میونه شما نمیدونین بچه‌ها من چقدر منت التماس چه آدمایی رو کشیدم که تو خانواده من کسی نبود که فیش حقوقی داشته باشه یا به عبارتی پروانه کسب داشته باشه یا به عبارتی چیزی داشته باشه بخواد واسه من به عنوان وثیقه بذاره، و تو این دوره زمونم کسی اعتماد نمیکنه. وقتی هم که حالا شما فکر کن سر یه چیز کوچیک مرده قبول نمیکنه بیاد ضمانت تو بکنه که تو فقط بیرونی اگه واسه نمیدونم پیام ابلاغیه‌ای اومد شما بری دادگاه خودتون معرفی بکنی جواب پس بدی. میدونی چی میگم؟ یعنی اون اگه یارو حتی فیش حقوقی هم نمیذاشت که حرف درستی نبود، اگه فیش حقوقی هم میذاشت حقوقش برداشته نمیشد، فقط به عنوان ضمانت که بیاد منو ببره اونجا، یعنی کفیل دیگه بچا، کفیل من بشه و منو ببره اونجا موقعی که من دادگاهی دارم سر دادگاه حاضر بشم، وگرنه که اون پروانه کسب طرف یا اون فیش حقوقیش اونجا گیر باشه تا منو پیدا کنه. که اگه من همچین قصدی داشتم و واقعا نمیدونم چی شده، هیچ وقت خب وقتی یک طرف من موندم که وقتی نمیدونه شما چطوری چه قانونی هست که واقعا نمیتونید بهش توضیح بدین که آقای محترم شما هم چه اتفاقی واسط افتاده، وقتی من میپرسم موظفی جواب منو بدی. حالا هر چی که باشه، تا قتلم کرده باشم، وقتی واقعا نمیدونم دارم میپرسم باید جواب بدی. حالا هر چی که میخوای باشه، هر مقامی که داری داشته باش، موظفی که جواب بدی. ولی متاسفانه جواب درستی من ندادم. من هنوز من مبهوته برام که چه اتفاقی افتاده و دلیل اصلی موضوع چی بوده، ولی میدونم که هک بوده. خب حساب من هک شده و این اتفاق برام افتاده. احتمالا میدم کار یه دونه از اون اپایی باشه که من از داخل گوگل نصب کردم. حالا بازم این تشخیصی بود که خود پلیس فتا وقتی من شکایت کردم به من گفت که احتمالاً اپی رو نصب کردی، بازی یا برنامه‌ای رو نصب کردی که چیزهای مخربی داخلش بوده و همون باعث شده که گوشیت هک بشه و این چیزهای خصوصیت لو بره و از اون برم بفهمن که رمز فلان چی بوده. حالا باز معلوم نیست بچه‌ها چه چیزهای دیگه یا از من هکرها برداشتن و معلوم نیست کاملا که چه چیزایی بوده تا حالا که این گندش در اومده که نمیدونم ما رو هک کردن، حسابمون رو باش این کارو کردن، این گندش در اومده. اون طرفی هم که از ما شکایت کرد جواب ما رو که نداد هیچ و به ما هیچ توضیح نداد که هیچ، گفت رضایت میدم و این کارو نکرد هیچ و حتی دنبال کارش هم هست و ما به غیر ضمانت یک شخصی رو پیدا کردیم که دهن ما رو سرویس کرد، ولی خب یه لطفی کرد که گذاشت، ولی همچنانه داره دهن ما رو سرویس میکنه که اون ضمانت رو انجام داده و از ما پولی طلب میکنه و درخواست سفته‌ای به مبلغ 450 میلیون کرده که بهش بدیم تا داشته باشه، اونم چی بدونه اینکه قراردادی بنویسیم که توی دفترخونه انجام شده و ما رو مطمئن کنه از اینکه 2 روز دیگه الکی نبره اونو بذاره اجرا و دهن ما رو سرویس بکنه. گوش میدین؟ اینجوریه بچه‌ها. خواستم بهتون بگم که خیلی مواظب باشید بچه‌ها، خیلی مواظب باشید. این اتفاق خیلی افتاده و توی منطقه ما من خیلی ها دیدم توی این مسیری که رفتم دادگاه و نمیدونم این بر اون بر فتا و اینجور چیزا، خیلی ها دیدم این اتفاق واسهشون افتاده. هر اپی رو نصب نکنید لطفاً، هیچ برنامه‌ای رو از یک جای ناامنی که مطمئن نیستید، آقا اون سایت، اون گروه، اون داخل تلگرام، نمیدونم هر جا مطمئن نیستید نصب نکنید. آقا دارم بهتون میگم بچا این اتفاق شاخ و دم نداره، ممکنه واسه هر کسی پیش بیاد و اینو من اومدم توضیح بدم که یه سر یه بنده خدای دیگه ای نیاد. شما مثل من نکنید، همون لحظه همچین اتفاقی خدایی نکرده واسهتون افتاد سریعا به پلیس فتا گزارش بدید. وای نستید که بگذره ببینید آقا فکر کنید اتفاق مثلا نمیدونم بانکی بوده، فلان بوده، بسار بوده، رو بذارین کنار، برین آقا دنبالش بپرسین. اگه کار بانک باشه خیالتون راحته، بانک بهتون میگه آقا کار ما بوده، اشتباه بوده، بهتون توضیح میده. اگه هم نباشه دیگه آقا پیگیری میکنی. حداقل همچین ماجرایی که برای ما پیش اومد براشون پیش نمیاد. بچه به خاطر اینکه بیگناهم داره من آتیش میده این موضوع. خب فکر بکنید بیگناهم 450 میلیون تومان واسه من قرار صادر کردن، کسی که اصلا واقعا نمیدونه چه اتفاقی افتاده و سر رشته ای هم نداره از این موضوع.
450 میلیون واسش قرار صادر کردن و به غیر وسیله واسه کاری که نکرده بیرونه. حالا دیگه خودتون بگیرید برید تاتش. خب میگه پلیس فتو در میاره آقا زرنگ فلان. داداش تا بیای شما ثابت بکنی بیگناهی بلا نسبت ها سر من اومده، پدر آدمو در میارن. پولهایی باید خرج بکنی، جاهایی باید بری، وقتایی باید بذاری که مطمئن باش 100 بار لعنت به خودت میفرستی که چرا اصلا گوشی داری. دیگه بقیه‌شو بگیر و برو. ببین من چی بهت گفتم دیگه. امیدوارم که این ویدیو بتونه جلوی یه سری از اتفاقاتی که میخواد بیفته در آینده واسهتون بگیره و گوش داده باشید تا اینجا این ویدیو و یه چیزی یاد گرفته باشید. و حتما هیچ آنتی ویروسی هم بهتون معرفی نمی‌کنم، ولی حتما یه آنتی ویروس روی گوشیتون نصب بکنید که قوی باشه. حالا من باز میگردم اگه چیزی پیدا کردم بهتون معرفی می‌کنم. یه آنتی ویروس خیلی قوی نصب بکنید تو موبایلتون و چیزهای مهمتون هم توی گوشی ذخیره نکنید. داخل دفتری جایی آقا قایم بکنید، چه قفله بکنید، بس نمیدونم گاف صندوق بنویسید بذارید. این روزا نمیشه جواب بیگناهی جواب بدی پس بدی، نمیدونم ثابت بکنی که بیگناهی، انقدر باید بدوی اذیتت میکنه که تاش آخر پشیمون میشی از این که اصلا چرا زنده ای. اینجوری میکنم با آدم. آره امیدوارم که سر هیچ کدوم بلا نیاد و چیزی هم یاد گرفته باشیم و من مطمئن باشید حتما یه حتی این بچه‌ها بازم بگم این فیلتر شکنارم نصب نکنید به خدا قسم. این فیلتر شکنار مطمئنا توشون خلاصه تو یکیشون تو به خصوص تلگرام حالا بری مودشو برداری دانلود بکنی مطمئن باشید اتفاق میفته. نکنید آقا نکنید. که چیزی ندارم بگم، گفتنی‌ها رو گفتم. خیلی دوستتون دارم، حتما تو کامنت ها بنویسید اگه خدای نکرده اتفاقی افتاده، همچین اتفاقی براتون افتاده بگید که ما هم بدونیم و حداقل یه چیزی یاد بگیریم. اگه واسهتون اتفاق افتاده به من بگید چه راهی رفتید که مشکلتون حل شد که حداقل من برم دنبالش. و هنوزم پرونده من بازه، بسته نشده و در حال پیگیریه و معلومم نیست به کجا برسه. ولی خب اینو مطمئنم سر بیگناه تا پای دار میره ولی بالای دار نمیره، اینو مطمئنم. خب خیلی دوستتون دارم، عشقید، مواظب خودتون باشید. فعلا بای بای.